سلام، من اطهر هستم، شف هالستیک و همچنان از استانبول زیبا و اینجا پادکست اطهر میزبان شما در یکی دیگه از اپیزودهای سرای عثمانی. این اپیزود انبار سلطنتی، گنجینه طعم‌ها. قصر توپکاپی فقط تالارهای مرمرین و آشپزخانه‌های پر از دیگ‌های مسی نبود. قلب دیگری هم داشت. جایی که اگر خالی می‌ماند، سلطان و تمام دربار گرسنه می‌ماندند. انبار سلطنتی. طبق اسناد توپکاپی سرای آرشیوی، این انبار مثل یک خزانه غذایی اداره می‌شد، با قوانین سختگیرانه و نگهبانانی که شبانه روز مراقب بودند. معماری و جایگاه انبار در قصر توپکاپی. انبارها نزدیک مطبخخانه و خزانه ساخته می شدند. به گفته گلرو نجیب اغلو در آرشیتکچر آف توپکاپی پلس، دیوارهای ضخیم سنگی، پنجره‌های کوچک برای تهویه و سقف‌های بلند باعث می‌شد ذخایر غذایی سالها سالم بمانند. این معماری بی‌نظیر راز ماندگاری طعم‌ها بود. سلسله مراتب و مدیریت انبار سلطنتی. انبار سلطنتی سلسله مراتب خاص خودش رو داشت. در رأس امینه‌دار یا انبارچی باشی بود. طبق مهمه دفترلری، هیچ کیسه برنج یا بشکه روغنی نمیتوانست بدون امضای او و باش آشپز از انبار خارج شود. وزنچی‌ها با ترازوهای برنجی وزن می‌کردند. دفترچی‌ها هر ورود و خروج را ثبت می‌کردند. هیچ چیزی بی حساب نبود. چه چیزهایی در انبار سلطنتی ذخیره می‌شد؟ اولیا چلبی در سفرنامه خود می‌نویسد: در انبار توپکاپی کوه‌هایی از گندم مصر، برنج‌های هندی، عدس آناتولی و روغن زیتون آیدین ذخیره می‌شد. به این اقلام اضافه کنید گوشت نمکسود و ماهی خشک، دارچین، میخک، فلفل، زعفران، خشکبار، عسل، مرباهای میوه و ظروف نقره‌ای که خارج از زمان استفاده در انبار محافظت می شدند. طبق سابجکت آف د سلطان ثریا فروغی، گاهی همین ذخایر در جشن‌ها یا زمان قحطی به مردم استانبول هم می رسید. نقش انبار در جنگ‌ها و بحران‌ها. انبار فقط برای روزهای عادی قصر نبود. در لشکرکشی‌ها بخشی از این ذخایر به سفر مطبخخانه منتقل می‌شد. طبق مهمد افندی روزنامه‌چیسی، پیش از حرکت سپاه گوشت‌ها به قرمه تبدیل می‌شد، غلات بار عرابه‌ها می‌شد و ادویه‌ها در بسته‌های کوچک بسته‌بندی می‌شدند. انبار شکم سلطان و روحیه ارتش را با هم زنده نگه می داشت. رخداد تاریخی 1573 قحطی استانبول. اما گاهی انبار سلطنتی فقط قلب آشپزخانه نبود، بلکه قلب تپنده خود استانبول می شد. در سال 1573 میلادی در زمان سلطان سلیم دوم بارش کم و مشکلات حمل و نقل باعث شد استانبول دچار قحطی شود. طبق مهمه دفترلری
قیمت نان در بازار چند برابر شد و خطر شورش بالا گرفت. در همین روزها فرمانی از قصر صادر شد: انبار سلطنتی توپکافی گشوده شود و بخشی از ذخایر غلات و برنج به بازار استانبول منتقل گردد. این یک تصمیم سیاسی بود. غذایی که باید تنها برای سلطان و دربار می بود، حالا به دست مردم گرسنه شهر رسید تا آرامش حفظ شود. همانطور که ثریا فروغی می نویسد، این نشان می دهد انبار قصر فقط یک مخزن عادی غذا نبود، بلکه ابزاری برای مدیریت بحران و کنترل اجتماعی امپراتوری هم بود. انبار سلطنتی گنجینه‌ای از طعم‌ها بود، جایی که بوی ادویه‌های شرقی با عطر غلات تازه در هم می‌آمیخت. هر کیسه گندم، هر ظرف روغن بخشی از قدرت امپراتوری را نمایندگی می‌کرد. در اپیزود بعد به سراغ باش آشپز و سلسله مراتب آشپزخانه می‌رویم، جایی که پشت هر دیگ مسی نظامی دقیق از مهارت و قدرت پنهان بود. تا اپیزود بعدی، خدا نگهدار.